به کانال پارسانوید خوش اومدید. قسمت 11 انیمه سولو لولینگ یکی از بهترین اپیزودهای این انیمه مخصوصا از لحاظ مبارزه و انیمیشن بود. با توجه به اینکه فقط یه قسمت از انیمه سولو لولینگ باقی مونده، چند تا خبر جالب توجه وجود داره که در موردش توضیح میدم تو این ویدیو. اما اتفاقات قسمت 11 چند بخش اصلی داشت. بخش اول جینو و مأموریت تغییر شغلش بود که یه سوال مهم مطرح شد. صاحب این تاج و تخت خالی کی بود و چرا توسط همچین شوالیه‌ای ازش محافظت میشه؟ بخش دوم روبرو شدن جینهو و برادرش بود و بخش سوم هم رفتن شکارچیا به جزیره ججو. از اونجایی که جینو نمیدونست با چی سر و کار داره، تصمیم گرفت بیرون شهر بره. چون تا الان جینو 2 بار به کمک کلید وارد دانجن هایی که سیستم مشخص کرده بود شد، اما این مورد ممکن بود خطرناک باشه. 2 تا موضوع قابل توجه وجود داشت تو همون چند دقیقه اول. یکیش این که توجه کردید شکارچیای سطح S، A و حتی B از زره استفاده می‌کردن، مخصوصا شکارچی‌های سطح S که اتفاقا قوی ترین شکارچی هم هستن، در صورتی که شکارچی‌های سطح پایین‌تر مثلا خود جینو که سطحش E بود یا شکارچی‌های دیگه‌ای که دیدیم اکثرا بدون زره بودن. خب هر شکارچی بنا به سطحش میتونه درآمد مشخصی هم داشته باشه. پس شکارچی‌های سطح پایین‌تر اونقدری پول ندارن که واسه خودشون بتونن زره تهیه کنن. البته جینهو یه استثناء، کلاً ثروتمند بود و اتفاقا گرونترین و خاصترین ابزار رو هم میخرید. خب این در مورد جینو هم صدق میکرد، اما 2 تا ایراد داشت استفاده از زره. اول اینکه زره‌ای که کارایی داشته باشه خیلی گرونه و میتونه توجه بقیه رو به خودش جلب کنه. دومی که استفاده از زره و محافظ میتونه روی عکس العمل شکارچی تاثیر منفی بذاره. منتها بعد شکست دادن شوالیه ها، جینو متوجه شد میتونه از زره استفاده کنه و حتی آیتم های فیزیکی دیگه‌ش هم به کارش میان، چون نه تنها از بدنش میتونن محافظت کنن، حتی میتونن قدرتش رو بیشتر هم بکنن. جدا از این، نامرئی بودن و عدم تاثیر منفی تو حرکاتش یه مزیت دیگه بود که سیستم به جینو داد. موضوع بعدی اسامی دشمنای جینو بود. قبلا مشخص شد هیولاهایی که جینو باشون مبارزه میکنه و توسط سیستم معرفی میشن 3 تا رنگ داره اسمشون: سفید یعنی ضعیف‌تر، نارنجی یعنی برابر و قرمز یعنی قوی تر از جینو. اما یکی از مهمترین نکته‌های قسمت 11 این بود که در حین ورود به مأموریت تغییر شغل، طبق مبارزه‌ای که جینو انجام داد، مشخص بود که سیستم داره جینو رو آماده میکنه یا اصطلاحاً گرم میکنه. قبلا گفتم تو بین مهارت‌های جینو باید یه حد تعادلی برقرار باشه تا تو شرایط غیر قابل پیش بینی جینو بتونه از تمام پتانسیل خودش استفاده کنه. اینو سیستم چندین بار به جینو به طور غیر مستقیم تذکر داده. اما دیدار جینو با برادرش جینگسونگ، اینکه همه انتظار داشته باشن جینگسونگ به عنوان برادر ارشد و جانشین پدرش رئیس انجمن تازه تأسیس شرکت یوجین بشه طبیعیه، اما جینهو به جای نشستن و غر زدن و حاشیه درست کردن متمرکز شد رو قوانین و کار عملی. یعنی برای تبدیل شدن به رئیس انجمن و جانشین پدرش نیاز به یه امتحان بود که خب جینهو گفت مشکلی باش نداره، اما در صورتی میتونه خودش رو به عنوان کاندید رئیس انجمن نشون بده که بتونه 20 تا دانجن سطح C رو پاکسازی کنه. منتها تو این مکالمه مشخص شد که برادر جینهو به هیچ وجه دوست نداره جینهو براش دردسر درست کنه، یا اصلا جینهو رو اونقدری نمیبینه که حتی بخواد باهاش رقابت کنه. از اونجایی هم که جینگسونگ نتونست هیچ شکارچی رنگ اسی رو جذب کنه فعلا، خودش هم با یه مشکل روبرو شده، واسه همین رفته سمت شکارچیای اروپایی یا خاورمیانه که خب جذب کردنشون شرایط خیلی سختی رو داره. اما نکته جالب اینجاست که جینهو کسی مثل جینو رو داره که احتمالاً با این روندی که داره طی میکنه میتونه حتی قوی ترین شکارچی کره و حتی دنیا هم بشه. پس این برگ برنده جینهو تو رقابت با برادرشه که عملاً میتونه جینهو رو به رئیس انجمن یوجین تبدیل کنه. موضوع مهم بعدی اعزام چند تا شکارچی قدرتمند به سمت جزیره ججو بود. اصلی ترین بخشش مکالمه رئیسگو و جونگین بود. همونطور که قبلا دیدیم کسی که انگیزه زیادی واسه رفتن به جزیره ججو داره خود جونگینه که قبلا توضیح داده شده. اینجا هم به هوش بالای جونگین اشاره شد. اینکه مردم از حادثه جزیره خاطره بدی دارن و میترسن با فعالیت دوباره شکارچیا وضعیت جزیره بدتر بشه طبیعیه، مخصوصا که این سفر هزینه زیادی رو دست دولت میذاره، هم هزینه‌های مالی و هم احتمال از دست دادن شکارچیای قدرتمند که میتونه روحیه مردم رو نابود کنه. پس جونگین از طریق رسانه اونقدر به مردم فشار آورد که ذهنیتشون رو تغییر بده تا
همه با این سفر موافقت کنن. اونم در حالی که این سفر برای بررسی قدرت دشمن و سطح واکنشه که احتمالاً نشون میده، چون ظاهراً چند سالی هست خبر خاصی از جزیره جیجون ندارن. اما مهمترین بخش قسمت 11 مبارزه جینو و شوالیه ارشد ایگرس خونین بود. اینکه اصلا مأموریت تغییر شغل چیه خودش یه بحثه، ولی اگه دقت کنیم وقتی جینو وارد اتاق شد حرکت دوربین و تصویر جوری بود که جینو رو روبروی تخت پادشاهی قرار داد و خود ایگرس از سمت دیگه وارد شد. پس این تخت سلطنتی بدون صاحبه و خب شوالیه ها و مخصوصا شوالیه های ارشد به شدت به پادشاهشون وفادارن. پس جینو برای اینکه بتونه روی تخت پادشاهی بشینه مجبور بود ایگرس رو شکست بده. جدا از قدرت بالای ایگرس که خب اسمش به رنگ قرمز بود، یعنی از جینو هم قوی تر حساب میشد، این بود که رفتار و واکنش ایگرس کلا با هیولاهایی که تا الان جینو باشون مبارزه کرده بود متفاوت بود. یعنی انگار قدرت اختیار و تفکر داشت. همونطور که وقتی جینو خنجرش رو گذاشت تو اینونتوریش، ایگرس هم شمشیر و بقیه آیتم هاش رو کنار گذاشت. و جالبتر این که وقتی جینو اولین ضربهش رو به سر ایگرس زد، انگار خونش به جوش اومد و با قدرت بیشتری جینو رو میزد و آخرام پرتش کرد که جینو افتاد رو تخت پادشاهی. اینجا بود که ایگرس میخواست کار جینو رو تموم کنه، منتها جینو یه برتری ویژه داشت نسبت به ایگرس و اونم انگیزه زنده موندن بود که دقیقاً خواهر و مادرش نشون داده شد. درست ضربه‌ای که به چشم ایگرس زد غافلگیر کننده بود، اما این مبارزه واسه هر دو طرف معنای متفاوتی داشت. اینجا جینو واقعا از قدرت خشم و هوشش با هم استفاده کرد. یعنی وقتی ایگرس اومد با خنجر جینو به خودش ضربه بزنه، جینو سریع خنجرش رو فرستاد به اینونتوریش و دوباره احضارش کرد که ایگرس کاملا غافلگیر شد و ضربه نهایی رو جینو بهش وارد کرد. نکته جالب دیگه این بود که برخلاف بقیه شوالیه ها خون ایگرس سیاه رنگ نبود، بلکه رنگش بنفش بود. نکته دیگه پاداشی بود که جینو بعد شکست دادن ایگرس به دست آورد. یکی از این پاداش ها سنگ طلسم رولرز هند بود که احتمالاً میدونید برای چیه. اگه یادتون باشه تشیک مهارت خاص داشت، یعنی میتونست مخفی شه که بعد شکست خوردنش مهارت اختفا به جینو رسید. خب ایگرس هم یه مهارت جالب داشت، اون میتونست اجسام رو از راه دور فرا بخونه به سمت خودش. پس جینو با شکستن این سنگ این قابلیت جالب رو هم میتونست به دست بیاره. اما سنگ تلپورت فوری چی بود؟ تو قسمت 4 هم دیده بودیم که جینو بعد شکست دادن گورکا یه سنگ تلپورت به دست آورد، منتها تصمیم گرفت به راهش ادامه بده و سنگ تلپورت رو ذخیره کنه. اما اینجا سیستم یه شرط گذاشت برای جینو که سنگ تلپورت صرفاً تو این مأموریت فقط قابل استفاده است. پس مشخص شد که مأموریت هنوزم تموم نشده. کوئست سیستم هم خیلی جالب بود. جینو باید هر چقدر که میتونه زنده بمونه تا اینکه بتونه سطح خودش رو بالاتر ببره، یعنی به اون امتیازی که لازمه برسه. نکته مهمش اینه که به جینو یه سنگ تلپورت داده شده، پس هر موقع بخواد میتونه فرار کنه. منتها دقیقاً مثل قسمت 7 تو مبارزه با سربروس، جینو دوباره سنگ تلپورت خودش رو از دست میده. تو این شرایط که حتی نمیتونه از حالت ریکاوریش استفاده کنه، تنها راهی که براش مونده چیزیه که موقع ورود به مأموریت تغییر شغل بهش اشاره کرد، یعنی فراموش کردن مأموریت‌های روزانه‌اش که خب نتیجهش میشه رفتن به منطقه جریمه. حالا به اینایی که میگم خوب توجه کنید. جینو شب قبل رفتن به مأموریت تغییر شغل تونست 3 تا دانجن سطح 30 رو بفروشه، چون نمیتونست فرداش انجام بده اون دانجنا رو. صبح روز بعد جینهو خبر انتقال پول رو به جینو داد. بعدم جینو با ماشین رفت به بیرون شهر تا مأموریت تغییر شغلش رو انجام بده. خب تو قسمت 3 هم برای اولین بار جینو به مأموریت روزانه‌اش بی‌توجهی کرد که سر ساعت 12 شب وارد منطقه جریمه شد. حالا اگه به لحظه وارد شدن جینو خوب توجه کنیم، مشخصه که به بیرون شهر رفته و خورشید هم داشت غروب میکرد. با توجه به زمانی که جینو تو این مکان بوده، ممکنه به آخر شب نزدیک شده باشه که در نتیجهش به خاطر انجام ندادن مأموریت روزانش ممکنه وارد منطقه جریمه و روبرو شدنش با اون 1000 پا بشه. لازمه اینم در نظر داشته باشیم که اگه اینطور بشه، چون منطقه جریمه جزء مأموریت تغییر شغل حساب نمیشه، جینو میتونه از فروشگاه و بهبودی وضعیتش استفاده کنه. یعنی تنها راهی که به نظرم ممکنه جینو از این شرایط زنده خارج بشه همین گزینه است. خب اگه دقت کرده باشید، هرچی از قسمت اول گذشته، آرت و انیمیشن انیمه سولو لولینگ بهتر، با کیفیت تر و جذاب تر شده. یادم یه نقل قول خونده بودم از عوامل ساخت انیمه سولو لولینگ که با قدرتمندتر شدن یا همون پیشرفت جینو،
کیفیت انیمیشن هم بالاتر میره. خب با یه مرور ساده هم میشه متوجه این مورد شد که تو چند قسمت گذشته واقعا انیمیشن نسبت به قسمت‌های اولیه بهتر بوده. اما این مورد چرا جذابه؟ چون کلیت داستان فعلا در مورد پیشرفت و ارتقای سطح جینوه. پس اینطور که پیداست تو بخش دوم یا فصلهای بعدی باید انتظار کیفیت آرت و انیمیشن بهتری رو از استودیو A1 پیکچرز داشته باشیم که در این صورت خیلی از خاطرات بد گذشتم تا حدودی شاید از ذهن طرفدارای دنیای انیمه پاک بشه. خب گفتم بخش دوم یا فصلهای بعدی. همونطور که قبلا گفتم انیمه سولو لولینگ با توجه به استقبالی که ازش شده قطعاً برای فصلهای بعدی تایید شده است، اما فصل اولش انتظار میرفت کم کم 24 قسمت رو داشته باشه با توجه به نوع داستان و ریتمی که داره. نمیتونم قطعی بگم ولی فصل اول شامل 2 پارته که احتمالاً پاییز امسال منتشر میشه پارت دومش. واسه عیدم 7 تا انیمه معرفی کردم که اگه ندیدین این انیمه ها رو به نظرم یه تجدید نظر بکنید و تو اولین فرصت هر کدومش رو که تونستید ببینید. واقعا انیمای جذابی هستند. راستی کانال تلگرام پارسنویدم فراموش نکنید چون به صورت روزانه داره آپدیت میشه و اطلاعات مختلفی از قبیل اخبار، تاریخ پخش انیما و چیزای دیگه داخلش قرار میگیره. دمتون گرم که مثل همیشه از من حمایت میکنید. بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. مراقب خودتون و خانواده‌تون باشید. فعلا یا حق.